اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله بجمیع محامده كلها علی جمیع نعمه كلها و الصلاة و السلام علی رسول الله و علی آله آل الله لا سیما بقیة الله الذي بیمنه رزق الورا و بوجوده ثبتت الارض و السماء و اللعنة الدائمة على اعدائهم اعداء الله. با تقدیم سلام و ادب و احترام خدمت همه بزرگواران حاضر، آقایان عزیز، بانوان محترم و عرض سلام و احترام محضر تمام گران ارجانی که از طریق مجازی عرایض بنده و مجلسمون رو پی می جویند. خدای متعال رو بسیار شاکر هستیم و حامد که مرحمتش و تفقدش شامل حالمون شد. در شب هفتم ماه محرم در عزای حضرت سید الشهدا صلوات الله علیه حضور داریم. در این شب‌هایی که محضر شما توفیق حضور و تشرف داشتم، گفتگوهایی با هم کردیم که محور اصلی این گفتگوها مرام شیعگی است، منهج و روش شیعه بودن است. موضوعی که جغرافیا نداره، موضوعی که جنسیت نداره، موضوعی که سن بر نمیتابه، موضوعی که دیگر اعتبارات رو به خودش پیوند نمیزنه. هر کجای این عالم باشیم و در هر جایگاه اجتماعی باشیم و بانو باشیم یا آقا باشیم، این دغدغه ماست. برای کسانی که معتقدند به توحید، معتقدند به امامت، که من چگونه شیعه‌ای هستم برای امامم، من و خانواده ام چگونه شیعه‌ای هستیم برای اماممان، چنان که اصحاب سید الشهدا چگونه شیعه‌ای بودند برای امامشان، چنان که اصحاب مولا امیرالمؤمنین چگونه شیعه‌ای بودند برای امامشان. این سوال مهمترین سوالی است که ما مکلف به پاسخ او هستیم. این سوال مترادف‌هایی در ادبیات دینیمون داره. من مات ولم یعرف امام زمانه مات میتة جاهلیه. همین فرمایش امام علیه السلام، همین عرض بنده مستفاده از این فرمایش، اینکه ما چگونه عارف به امامیم، عارف به حق امامیم، عارف به وظایفمون در قبال امامیم، اینها رو با هم در حال صحبت هستیم. امشبی که در محضر شما هستم، پرونده دیگری از این بحث خدمتتون تقدیم میکنم و میگشایم که گمان میکنم موضوع مهمی است، به خصوص در شرایطی که الان ما در او میزیم. موضوع مهمی است. آقایان عزیز، بانوان گران عرش، میدانید که در ادبیات دینی ما، در کلمات معصومان علیهم السلام، ما یه فصلی داریم، یک مجموعه‌ای از گفتگوهای اهل بیت که گاهی اوقات به ترجمه ناصحیح اسمشو میذاریم پیشگویی‌های اهل بیت نسبت به آخر الزمان، که خب این تعبیر درستی نیست. حجت خدا هیچگاه پیشگویی نمی کند، پیش بینی نمی کند. بله، داموس پیش بینی میکنه، فلان رمال پیش بینی میکنه، فلان شاعر پیشخوانی میکنه، یک بازاری بسیار قدر قدرتی پیشخوانی بورس میکنه، اما اینها احتمالات، ظنیات، اصطلاحاً بهش میگیم شبه دانش. حجت الله هیچگاه پیش بینی نمیکنه، پیش بینی به این که حالا ممکنه هم بشه و ممکنه هم نشه، من به شکل رندوم میگویم احتمالاً این گونه خواهد شد. نه، حجت خدا چون علمش علم الهی است، علم لدنی است، علم غیب است، او میبیند و میفرماید چنین است. برای همین تعبیری که به جای پیشگویی ها به کار میبریم در کلمات دینیمون ملاهمه.
الملاهم. ملاهم یعنی چی؟ یه اصطلاح از همون هی جیمی هی حوله است. ملاهم یه اصطلاح، یعنی کلمات معصومان علیهم السلام که درباره پس از دوران خودشون و اصحابشون بیان کردن. پیامبر نازنینمون به سلمان فارسی عزیزش درباره قصه امروز من و شما حرف میزنه. سلمان روزی میاد در آخر الزمان احوال مردمان چنین میشه، بهش میگیم ملاهم. یعنی این به عصر سلمان مربوط نیست، به عصر پسین و سپسین سلمان مربوطه. یه دسته از این کلمات، چه از زبان پیامبر عزیزمون، چه از کلام مولا امیرالمؤمنین عزیزمون علیهم السلام، ما به عنوان ملاهم و فتن داریم که برمیگرده به قصه ما. حالا آخر الزمان چه تعریفی داره سر جای خودش. ما حداقل 3 تا معنا برای آخر الزمان داریم که ما تو یکیش هستیم. آخر الزمان یکی از تعاریفش یعنی از شروع غیبت نخستین امام عصر صلوات الله علیه تا ظهور او، به این قطعا میگویند آخر الزمان. تعاریف دیگه هم آخر الزمان داره که الان مجال گفتگوش نیست، در بحث های مدرسه‌ای تر باید محضرتون مباحثه کنیم. ما الان تو آخر الزمان زندگی میکنیم، آخر الزمانی که یه اوصافی براش شمردن. این اوصاف رو هم حجت خدا براش شمرده. دونستن این اوصاف برای ما بسیار بسیار مهمه. ببینید مثال بزنم محضرتون، شما فرض بفرمایید قراره یه توری تشریف ببرید مالزی، رزقنا الله و ایاکم. اونجا که مشرف میشید به شما میگن این فصلی که تو داری میری، توی این فصل فی‌المثل بارانهای خاصی میاد، بارانهاش اینقدر شدیده، تو باید این دقت ها رو داشته باشی، این لباس رو داشته باشی، این مناطق بری، بچه کوچیک میبری این حواس جمعی ها رو داشته باشی. این یعنی چی؟ به شما داره یک اطلاعاتی میده برای بهتر سفر کردن، بهتر ماندن، پشیمان نشدن، محاسبات رو تنظیم کردن. وقتی به ما اهل بیت علیهم السلام در باب آخر الزمان تذکار میکنند، پیام میدند، ما نباید وحشت کنیم. وحشت کردن نتیجه این پیاما نیست، هراسیدن نتیجه این پیاما نیست، بلکه تدبیر نتیجه این پیاماست. یعنی اگر من از پیغمبر عزیزم بپرسم صلوات خدا بر تو و خاندانت باد، ملاهم و میفرمایی که چه؟ میفرماید ملاهم و میفرمایم که تو بدانی در چه عصری زندگی میکنی و برای عصری که من اوصافشو بهت گفتم تو آرامش و سکون داشته باشی، تو دقت داشته باشی. اگر شما به شهری سفر میکنید که میدانید هواشناسی اعلام کرده از اون روز تا اون روزی که شما هستی هوا بسیار سرد میشه، شما تجهیزات سفرت متفاوت با منی که این دقت هواشناسی رو نداشتم. من اون روز میلرزم، شما کاملا لذت سفر میبرید چون تجهیز کردید، تدارک کردید خودتون رو. پس یکی از فلسفه ها، اصطلاحاً حکمت ها و اهداف ملاهم اینه که بخون و بدون و دقت کن و بر اساسش زندگی خودت رو تنظیم کن، نه اینکه به هراس. اگر شما یه مهندسی بودید خواستید روی یک مجموعه ای ساختمان سازی کنید، گفتن آقا این مجموعه رو گسله نسازم، بساز، محکم بساز. یعنی به تو فهم ساختن دقیق تری می آموزد، نه نساختن رو به تو بیاموزد. باری از اینجا میخوایم وارد چند جمله از کلمات اهل بیت علیهم السلام بشیم که یادآوری است، چیز جدیدی تعلیم نمی کنم محضر عزیزانم، یادآوری است. بر اساس این یادآوری میخوام بحث خودم رو بچینم. خاطرتون هست به ما فرمودن در آخر الزمان زمانی می آید که دینداری برای مردم اون عصر مثل نگاه داشتن یک زغال آتشین بر کف دسته. این به این میگیم جمله وصفی دیگه، وصف کردن. یه روزی میاد وصف اون روز اینه که اینقدر برف زیاد میباره که ماشینا در رفتن میمانند. وصف اون روزه. خب یه روزی بر مردم میاد به نام آخر الزمان که دینداری در اون روز مانند نگاه داشتن یه زغال کف دسته. خب
خب سوال اول، مخاطب این کلام کیان؟ باید این کلامو فقه الحدیث کنیم بر اساس روش شب قبل، یه دونه حدیث بفهمیم کامل. مخاطب این سخن مذهبی ها هستند، متدینانند. آن کسی که متدین نیست مخاطب این سخن هم نیست، چون نه به پیغمبرش آنچنان معتقد است و نه دغدغه این کلماتو داره. این سخن و پیامبر عزیزم به شمای عزادار سید الشهدا میفرماید. بعد میگم از دل این حدیث چی برمیاد؟ نگیم عجب وای تو رو قرآن چه خاکی بر سرم کنم، نه، تجهیز لازم داره. کلام دوم بخوانم با هم دیگه بعد بحث میکنیم. کلام دوم: برای مردم در آخر الزمان عصری خواهد آمد که دینداری مردم مانند کشیدن سرمه بر چشم است. تشبیه. اولی وصف بود، دومی تشبیه. یعنی چی؟ بازش میکنیم. سومین موردم بگم خدمتتون، بعد شرح کنم کلماتو. سومین مطلبی که در کلام مولا امیرالمؤمنین سلام الله علیه در نهج البلاغه شریف هست، حضرت به عنوان یعتی علی الناس زمانون، یه روزی بر مردم میاد، یه امر میفرماید تو آخر الزمان اینجوری باشید: الزموا الارض واصبروا علی البلاء. سر جات بشین، بر بلا صبوری کن. باز میکنیم یعنی چی؟ پس 3 تا ملاحم رو من امشب خواندم محضر شما که اینا همه رو توی یه اتمسفر قرار میدیم، توی یه شرایط آخر الزمان است. مخاطب متدینانند، از یک واقعه‌ای خبر میده. جنس این واقعه چیه؟ طبیعیه، یه زلزله است، بحران آبه. خب چون این بحثا رو ما داریم در روایت خودمون. نه مسائل طبیعی است، نه مسائل بحران آبه، نه مسائل اینجوری، مسائل تربیتی است. یعنی اگر ما بخوایم این حدیث رو، این 3 حدیث رو تو قفسه های احادیث بچینیمش، میچینیم تو قفسه روایت تربیتی. داره از شرایط تربیتی اون عصر صحبت میکنه که یه جامعه‌ای در مقابل شما قرار خواهد گرفت که این جامعه پاتیناژه، یه جامعه سرستانه، یه جامعه‌ای هست که چندان ثبات توش وجود نداره. نشون به این نشون که دیندارها در یه شرایطی قرار میگیرند اگه بخوان دیندار باشند به سان گرفتن زغال آتشین در کف دست. خب یعنی آقا دستمون نگیریم این زغالو؟ بعد خب کی میتونه تو دستش زغال آتشین نگه داره؟ چجوری ما نگه داریم؟ خب اگه قرار من دستم زغال آتشین نگه دارم و این زغال آتشین یعنی دین، باید چه کنم؟ دستم رو مجهز کنم، دستم رو قوی کنم، دستم رو آیق کنم، دستم رو مراقبت کنم، دستم رو پوشش بذارم. بعد چه اتفاقی میفته؟ این وصفه. وقتی وصف میکنیم نتیجهش اینه یه عده‌ای هستن تا این زغاله میگیرن دستشون پایین، زغال میفته پایین. دیندار بودن، دیندار نیستند. چرا؟ چون سختشون بود نگه دارن، آمادگی نداشتن. اما یه عده‌ای، مثال بزنم و فرض بفرمایید فراوان وجود داره، من آقا میخوام یه مایتابه روی گاز رو بردارم، داغه، اگه با دستم بردارم که رهاش میکنم، اما اگر با یه دستگیره من همون داغی رو داره اما دارم حرکتش میدم، میبرمش جای دیگه. چه اتفاقی افتاد بین اولی و دومی؟ او با یک تدارکی رفت سراغ این داغی، اولی به این تدارک نرسیده بود. الله بختکی قضا قرتکی همینطوری آمد به این زغال برخورد کرد، افتاد. این حدیث منو نمیترسونه، میگه عزیزم پایش کن، عزیزم مراقبت کن، شیعه عزیزم تجهیز کن. 2. دینداری در آخر الزمان به سان کشیدن سرمه بر چشم است. یعنی چی؟ این تشبیه چی رو میخواد نشون بده؟ وقتی یکی کشیدن سرمه بر چشم و در آینه دقت میکنه و به چشمش سرمه میکشه، میدونه فلان روز فلان ساعت این کارو کرد، اینقدر درگیر خنتر پنتر دنیا میشه، ساعتها و روزها از این بر به این طرف، میبینه این سرمه ها به این طرف و اون طرف کشیده شد و پاک شد و اصلا انگار نه انگار که این سرمه به چشمش بود.
دین داشت. چرا گفتن سربه؟ چون دین زینت انسانه. اما اینقدر مشغول خنتر پنتر دنیا شد، حواسش به سرمه چشمش نبود، به تجدیدش نبود، به دقتش نبود. دین از دست رفت، حواسش نبود. این حدیث چی میفرماید؟ حواست به سرمه چشمت باشه، حواست به تجدید دینداریت باشه، حواست به تقویت دینداریت باشه. اینم یه نکته. بریم حدیث سوم آقا رو بخونیم که از اینجا میخوام وارد فضای اصلی بحثم بشم. این دوتا که وصف و تشبیه بود. کلام مولا علی امره، الزموا الارض واصبروا علی البلاء. الزموا الارض یعنی چی؟ سر جات بشین. یعنی من سفر نرم؟ یعنی من اگر قبول شدم دانشگاه اتریش ادامه تحصیل نرم اونجا؟ میفرماید الزموا الارض. من بیزینس نکنم خلاف الزموا الارض؟ کونوا احلاس بیوتکم، یعنی من سر جام بشینم تکان نخورم، یه غار پیدا کنم؟ نه، این اصطلاح حدیثی است. حدیث رو در حدیث بشناسیم، حدیث رو از حدیث بشناسیم. حدیثی که با لغت، با کتاب لغت نمیشه معنا کرد که. من در حد دبیرستان عربی میدانم که حدیث نمیتونم معنا کنم که. یه مثال براتون بزنم دوستان. قبل از این مثال یه مثال دیگه براتون بزنم، یه تذکر بدم. قبل از این مثال که یه مثال میخونم، یه تذکر بدم. یه جای سخنرانی میکردم، دهشت. آمدم بیرون از سخنرانی، صاحب جلسه فرمودن که خب خیلی متشکر، بحث خوبی بود، خیلی استقبال شد. اشکال نداره یه انتقاد کوچیک بگو، خواهش میکنم. منم جست این که بالاخره بسیار انعطاف دارم. بحث خیلی خوبی بود، اما یه خورده شما از این شاخه به اون شاخه زیاد سال بعد انشالله که خدمتتون میرسیم دقت کنید. بله خواهش میکنم، لطف شماست. چشم. سال بعد آمدم 10 شب سخنرانی کردم و آمدم بیرون و فرمودن که خیلی من بحث بسیار خوبی بود، خیلی خوب، خیلی متشکر هستیم که اون تذکر سال قبل رو هم دقت. خواهش میکنم. نه، لطف حضرت عالی است. گفتن نه، امسال شما به جای شاخه به شاخه از این درخت به اون درخت بریدی. حالا به هر حال شما عادت کردید به این 7 شب از عرایض بنده. یه مثال بزنم براتون. این مثال بسیار مهمی است. مثال در واقع تمثیل میخوام بکنم. هرگاه کسی تو واتس اپ، تو فضای مجازی، تو نت، تو هر جا به شما گفت فلان حدیث اینجوری میگه اونجوری میگه معناش اینه، شما قبل از این که پاسخ بدید ازش سوال بکنید. تکست اصلی حدیث رو بفرست با متنش. تو قرآن اومده اینجوری کنید اونجوری کنید. آقا عین آیه قرآن، سوره، عین آیه و شماره سوره رو برام بفرست. من آیه رو میخوام. تو اول بگو متکات چیه. به ترجمه فارسی هیچگاه پایبند نباشید. این تکست باشه، من این تکست رو میگیرم میدم یه مترجم خوب ترجمه کنه. اول ببینیم آیا معنای این آیه قرآن اینی هست که تو داری میگی، بعد گفتگو میکنیم. چون گاهی اوقات یه حرفی در تاریکی روی حدیث سوار میکنن، روی آیه قرآن سوار میکنن. مثال بزنم و گفت که بله نوشته بود که خود قرآن میفرماید بکشید کفار را اینجور. گفتم متن رو بفرست ببینم. آیه این بود و قاتلوا الکفار و المنافقین نمیدونم چی. گفتم تو ترجمه کرده چی؟ بکشید. کجا بود اقتلوا؟ میگه قاتلوا. وقتی با تو میجنگن سر جاد نشین، جوابشونو بده. این یه معناست، اونی که بکشید یه معنای دیگه است. داره طفلی زندگیشو میکنه، چرا بکشمش؟ این داره کافر حربی رو میگه. یه مثال دیگه بزنم. یه سخنرانی در سالهای پیش دهه 50 تو همین شهر شما سخنرانی هایی میکرده، یه بخشش تحقیر حدیثه. تو همین حسینیه های اطراف همین خیابان ها سخنرانی هایی میکرده. یه نمونهش اینه، رفته رو منبر آقا پشت تریبون گفته که ای مردم ببینید در عصر متمدن امروز چیا به من و شما میگویند. میخوام بگم الزموا الارض علی رو درست ترجمه کنیم. حرفم اینه. دارم مثال دیگه میزنم. در روایات بهارالانوار مجلسی آوردن که اگر در غذای شما آب شما مگس افتاد، این مگس رو بخورید شفاست. دانشجوی تفلکم میخنده و تحقیر میکنه بهارالانوار رو، مجلسی رو، امام صادق و دینو. تمام شد. بعد از سالها این گزارش به من میرسه، سخنرانی به من میرسه، منم همراه اونها یضحکون مع الضاحکین میخندم. اما هیچ کی نمیپرسه این حدیث کجا بود،
کی گفته، به کی گفته، معناش یعنی چی. میریم سراغ بهارالانوار مرحوم مجلسی رحمت و سلام خدا به این مرد باد، در کتاب السماء و العالم بهار که یه فصلی داره به نام باب الادویه. ادویه یعنی چی؟ یعنی چی؟ باب الادویه تو روایت یعنی چی؟ ادویه داروها. این احادیث اصلا داروییه، پس موضوع چیه؟ داروها. اول اینو دقت کن، این حدیث تو کدوم فصل؟ فصل داروها. میبینیم بله چندین حدیث داریم در باب درمان جذام، بیماری جذام. طرف میاد خدمت امام صادق سلام الله علیه میگه آقا تو منطقه‌ای که من زندگی میکنم ذباب زیاده، ذباب، مگس. بعد من گاهی اوقات هست آبی میخوام بخورم، یه ذباب توی این آب میفته، بریزم بیرون آب کثیف. آقا فرمود نه نه نه، با انگشتت این آبو اینجوری هم بزن، ذبابو بذار کنار، آبو بخور، لأن فیه شفاء من الجذام. این آبی که اونو توش مخلوط کردی شفای جذامه. یعنی چی؟ یعنی چی حدیث؟ میدونید مشکل چیه؟ مشکل اینه که من سخنران سواد دینیم در حد چند تا ضربای دانشگاهی بوده، چند تا دبیرستان عربی خوندم، کتاب لغت رو باز کردم، ذباب رو ترجمه کرده چی؟ مگس. بعد گفتم مگس. آقا این کلام مال کدوم دوره است؟ مال عصر امام صادقه، قرن 1 و 2 هجری. تو اون دوره این کلام این معنا رو بوده داشته. برو کتاب و لغتی باز کن، نزدیکترین زمان به اون سخنگویی است. شما کتاب لغت رو مثلا العین خلیل رو باز میکنی، قاموس رو باز میکنی، میبینی نوشته ذباب ای ملکت النحل، ملکه زنبور عسل. طرف میگه من از آذربایجان آمدم، تو سرزمین من زنبور زیاده. گاهی اوقات پیش میاد که من غذایی میخورم، آبی میخورم، توی غذام زنبور افتاده. آیا این زنبور مثل دیگر حشرات کثیف و ناپاکه بریزم دور آبو؟ آقا میگه نه، تو بحث بیماری جذام، تو که بیمار جذام هستی، این محلول، این مخلوط دفع جذام تو میکنه. چقدر ترجمه به اونی که من کردم زمین تا آسمون فرق میکرد. و چقدر شماها تو بحث داروها از اینجور موارد تجویزها دارید که بعد من میگم آقا این چه حرفیه؟ عزیزم داروست، نگفتم سر سفره بیار استفاده کن، که برای دارو دارم اینو حرف تو میزنم. بیا سراغ اصل گفتگومون. آقا فرمود الزموا الارض. یعنی چی الزموا الارض؟ یعنی سر جات محکم باش. کجای عالم زندگی میکنی؟ هر جا هستی محکم باش. آقا من ایران نیستم، مگه مهمه؟ محکم باش. آقا من نجفم، مگه محکمه؟ مگه مهمه؟ محکم باش. نجف باشی محکم نباشی میخوری زمین. در دورترین سرزمین از مناطق مشاهد مشرفه باشی محکم باشی نمیخوری زمین. ملاک محل سکونتت نیست، ملاک استحکام توست. ملاک استحکام توست. این مثال رو شما دوستش دارم بارها بیان میکنم. گفت پسرم شال و کلاه میکرد بره امریکا ادامه تحصیل بده. داشتم وسایلشو جمع و جور میکردم، من مامان. یکی از واحدها همسایه اومد با من کمک کنه و گفت که دلت خونه نه؟ گفتم نه. گفت دلت مثل سیر سرکه میجوشه نه؟ گفتم نه. گفت مگه بچه‌تو نمیخوای بفرستی امریکا؟ گفتم چرا؟ گفت نگرانش نیستی؟ گفتم نه. گفت خب چرا؟ گفت میدونم چی تربیتش کردم. میدونم چی تربیتش کردم. هر جا باشه محکمه. من چقدر آدم سراغ دارم تو مذهبی ترین شهر کشور ما، بچه هاش طبقه بالاشون زندگی میکنن، اما مصیبت معظمه ها فرقشون چی شد؟ تو استحکام. آقا میفرماید الزموا الارض، سر جات محکم باش، قوی باش. واصبروا علی البلاء، آزمایش ها رو مدیریت کنید. صبر در ادبیات دینی ما سوختن و ساختن نیست. صبر یه مجموعه ای از عمل کرده. شاید یه جایی یه بار نوبت سوختن و ساختن هم برسه، اما این آخرین گزینه است نه اولین گزینه. صبر یعنی مدیریت، یعنی اداره عربی یعنی مدیریت. واصبروا البلا، آزمایش ها و بلاها رو مدیریت کنید. مدیریت کنید.
شما الان ممکنه یک کشوری تو این عالم داشته باشید که میزان زلزله هایی که اونجا میاد کمیتش و کیفیتش بیش از کشور ما باشه. فرق او با من چیه؟ او مدیریت کرده این بلا رو، من نکردم. لذا تا یه SMS میاد که زلزله و زلزل و چی میریزم به هم، او چرا نمیریزه به هم؟ میگه مدیریت کردم. به من وقتی میفرماید الزموا الارض، یعنی محکم باش، مستحکم باش، قوی باش. پس برادران عزیز، خواهران گران ارج، عصری که در او زندگی میکنیم آخرالزمان است. در آخرالزمان اوصافی برای دینداری ما شمردند. این اوصاف یک پیام واحد به من و شما دارد: مراقبت، مراقبت، مراقبت. مراقبت رو میخوام معنا کنم، با یه حدیث معنا میکنم. چون تا میگیم مراقبت من یاد شنود میفتم، یاد پایش میفتم، یاد GPS میفتم. نه، مراقبت این نیست تو کلام مولا. حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام مامان باباها رو جمع کرد. یه جلسه والدین حضرت آقا برگزار کرد. توی یکی از جمله هایی که حضرت مولا به مامان باباها فرمود بادرو، رو این کلمه وایسید، بادرو احداثکم قبل ان تسبقکم الیهم المرجعه. مامان باباها مبادرت کنید به بچه هاتون قبل از اینکه فرقه های انحرافی بچه هاتون رو ببرن. مرجعه اسم یه فرقه انحرافیه، اما تمثیله، میتونه 100 تا اسم دیگه پیدا کنه. علی نفرمود راقبو، مراقبت کنید، فرمود بادرو، مبادرت کنید. من توفیق دارم محضر والدین جلسات تربیتی برگزار میکنیم، ساعتها رو این کلمه بحث میکنیم. چیکار بکنم مبادرته، چیکار بکنم مراقبته. آقا من که یه مدرسه خوب فرستادمش، دیگه باید چیکار بکنم؟ میدونی فلان قد شهریه دادم، اسم این کار چیه؟ مراقبت، نه مبادرت. آقا من که GPS گذاشتم، هر جا میره میپامش، اسم این مراقبت، نه مبادرت. مبادرت معانی دقیق تربیتی داره. مجال الان ما مبادرت پژوهی نیست اینجا. پدر و مادر عزیز، اگر در آخرالزمان زندگی میکنم، دینداری واسه بچم نگه داشتن زغال تو کف دستشه و سرمه به چشم کشیدن و الزموا البلا، به منم پیش حضرت آقا فرمود بادرو احداثکم، احداثتو مبادرت کن عزیزم، مبادرت کن. مبادرت مفصل، باید یه دهه مبادرتیه با هم برگزار بکنیم. 10 روز بگیم مثلا مبادرت یعنی چی؟ چیکار بکنم مبادرته. باید تذکر بدم، مگه میشه رابطه مامان بابا با هم تو خونه یه رابطه عاشقانه لطیف پر از محبت نباشد بعد من مبادرت بچه ها بکنم؟ شوخیه اینا. مبادرت یک منظومه رفتاریه، یه منظومه از رفتاره. پس اگر پیشگویی ها رو میخونیم و این مسائل با هم میکاویم، به ما میآموزه که باید تو عصری که زندگی میکنیم دقت های رفتاری و تربیتیمون زیاد باشه. به چه روشی میگی هزار؟ به همون روش 2-3 جلسه پیش گفتم، تربیت نصرت محور. این کلمه رو دوست دارید با این ترکیب تغییرش بدید، تربیت امام محور. اگر من زندگیمو بر مدار امام حجت الله حی حاضر ناظر تنظیم بکنم، این حجت خدا کجا هست؟ بگو کجا نیست. فرق میکنه دیگه، اروپا، امریکا، ایرانش، هر جا باشه من با محور او زندگی میکنم. تربیت امام محور رو من در زیارت جامعه به امامم عرض میکنم و مقدمکم امام طلبتی و حوائجی و اموری فی کل احوالی و اموری، در نسخه‌های مختلف. من هر کاری میخوام بکنم، سوالم اینه شما دوست داری؟ عزیزی برای من تعریف میکرد، میگم خب وضع مالی خوبی ما الحمدلله داریم.
گفت همسرم توقع کرد که فلان مبلغ رو من براش طلا بخرم. این حرف مال چند سال پیش. گفت که مثلا به پولی میشد 100 میلیون تومان. این حرف مثلا مال دهه 70 79 80. گفت که من خب توانش هم داشتم بخرم، یعنی بر من عسری نبود این موضوع. خانواده مذهبی هم بودیم، خانمم هم خانم خوبی بود، اصل این توقعش هم خلاف شرع نبود، اما میشه یه نگاه دیگه هم بهش کرد. گفت من نشوندمش، گفتم فلانی این پول میتونیم بریم با هم این طلا رو بخریم، اما یه سوال، تو هم منو میشناسی مرد بخیلی نیستم، دار و ندارم مال توست، تازه هر چی دارم به صدقه سریع تو من به دست آوردم، پا قدم تو اینا رو به من داد، من که خودم توانی نداشتم که. اما یه سوال، اگه الان ما خدمت امام زمان سلام الله علیه مشرف بشیم، به امام زمان عرض کنیم آقا جون ما این پولو داریم، تو هم که ما رو میشناسی، شما نظرت چیه؟ ما بریم برای خانم طلا بخریم یا این پولو خود خانمم یه کار دیگه انجام بده؟ روش فکر کن فلانی. این پول والله من نمیگم نخریم. گفت چند روز گذشت، خودم گفتم که کی بریم بازار؟ گفت بازار واسه چی؟ گفتم که بریم طلا بخریم دیگه. گفت خب مگه گزینه ها با من نبود، رو میز من بود دیگه؟ گفتم آره. گفت من نشستم فکر کردم. گفتم چی؟ گفت میتونیم با همین پول یه خونه رهن کنیم 5 ساله. من حساب کتاب کردم میتونیم 20 تا بچه یتیم بگیریم ساپورت کنیم، نظرت چیه؟ گفتم فلانی اون طلا بود این دایامونده، خیلی معلوم اهل تجارتی، چه بیزینس وومنی هستی ما خبر نداشتیم. راست میگه. هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم. الانی که من محضر شما هستم 20 تا شده 84 تا. اون خونه یه خونه بزرگتری شد، حدود 100 تا بچه یتیم، 2-3 تا روحانی باسواد ملا اهل درس و تقوا رو هم اینا آوردن ماهانه تجهیز میکنن، نه فقط شکم بچه ایتام رو بلکه روح و فکر این بچه یتیما رو تنظیم میکنه. این مثال بود. چی بود؟ امامم چی رو دوست داره؟ طلا خریدن که بد نبود که، حرام نبود که، اما برای من مهمه به جای اینکه این صداهای علنگو رو یا این برقهای چه میدونم گردنبندم و من در آینه ببینم، لبخند امام زمانم رو در آینه ببینم، رضایت حجت خدا رو در آینه قلبم ببینم. این میشه چی؟ نگه داشتن دین در آخر الزمان. یه مثالشه دیگه، یه مثال ساده بزرگ. البته تمام زندگی ما اگه بر این محور بشه و ما تو همین عصر نکبت غیبت امام زمان سلام الله علیه خودمون رو پیوند بزنیم به رضایت امام زمان سلام الله علیه، اکسیرهایی از دل ما بیرون میاد. تو همین دنیای نکبت غیبت حجت خدا اکسیرهایی به دست میاد. دوستان یادتون هست اون قصه ابراهیم سلام الله علیه وقتی با سابعین صحبت میکرد، اونا گفتن ماه خدای ماست، خورشید خدای ماست. ابراهیم با یک شکلی داشت با اونها بحث میکرد. یه جمله‌ای داره، ماه که افول کرد ابراهیم گفت که فلما افل قال انی لا احب الافلین. شمس که افول کرد ابراهیم گفت انی لا احب الافلین. من اصولا قاعدم اینه چیزایی که افول میکنه دوست ندارم. ابراهیم این یه قاعده رو گذاشت تو زندگی ما. تو زندگی به چیزایی که افول میکنه دل نبند. زیبایی من، علم من، قدرت من، پول من، اسم خانوادگی من، نام مجموعه من، اینا همش جزو آفلینه، افول میکنه. دل نبندم به اینا. به یه چیزی دل نبندم، نه اینکه اینا مهم نیستن، مهمن، تلاش میکنم، پیگیری میکنم، اما زندگی ما به اینا نمیبندم. به چی میبندم؟ اللهم اجعلنی عندک وجیها. چجوری؟ بالحسین علیه السلام. آقا میخوام خیلی من اسمم تو اسما جاری باشه، میخوام آوازم بلند باشه، میخوام خیلی با آبرو باشم، خیلی مشهور باشم. چه کنم؟ بهش میگیم وجاهت، میگیم وجیهه، میگیم وجیه. چجوری وجیه شم؟ بالحسین علیه السلام.
خودم و زندگیم و دانشجوییم و کسبم و کارم و زیباییم و هنرم و همه چی رو یه جوری پیوند به سید الشهدا بزنم. سید الشهدا یعنی حجت الله، یعنی حجت خدا. اگه هر کسی یه پیوندی با حجت خدا پیدا کرد تفاوت میکنه. یک حدیث عزیز بخونم. سعید ابن مسیب از اصحاب حضرت سجاد، آدم خیلی عالی هم نیست، کاسبه، کرکترش کاسب معابانه است. هم به امام سجاد علاقه‌منده و ابراز لطف میکنه، هم گاهی اوقات اون ور چیزی لازم باشه میره. آدم من بهش میگم متزلزلی است سعید. حالا در جلساتی که محضر عزیزانم در اصفهان شرح صحیفه سجادیه میکردیم و بحث مدرسه‌ای بود، یه جلسه کامل در باب سعید اونجا بحث تاریخی کردیم. به فایل های خاصی مراجعه کنید. سعید میگه تو مدینه بودم اون زمانی که امام دیگه از کربلا برگشت و تقریبا چند سالی که تو بیرون شهر بود آمد داخل شهر. سعید میگه اوضاع جامعه خیلی به لحاظ اقتصادی خراب شده بود و قحطی در جامعه فراوان شده بود و قحطی پشت قحطی، همه از بی‌آبی و بی‌بارانی فریادشون بلند بود. از خانه ها همه می اومدن بیرون، سر به آسمان، کجا ابر کجا بارانه، هیچ خبری هم نبود. سعید میگه منم بسیار بسیار از بی‌آبی و بی‌بارانی در عذاب بودم، اومدم بیرون دیدم که مردم اصلا این ور اون ور میرن و میان. سعید میگه قحط المدینه، مدینه قحطی شد. فخرج الناس یمینا و شمالا، مردم هی چپ و راست میرفتن. فمددت عینی، من چشم گردوندم. فرأیت شخصا اسود علی تل، دیدم یه غلام سیاه پوست روی تپه است. و قد انفرد، تک و تنها، یه کاکاسیا رو تپه تک و تنها. قد انفرد، این چی کار میکنه اینجا؟ این کجا اومده؟ این چی میخواد تو این گرما و سوزندگی؟ فقصدت نحوه، رفتم پیشش. فرأیته رفع رأسه الی السماء و یحرک شفتیه، دیدم سرشو به آسمون بلند میکنه، زیر لب یه چیزایی داره میگه. فلم یتم دعاءه، هنوز این پچهای زیر لبش تموم نشده بود. حتی اقبلت الغمامه، پر ابر شد، ابرای بارانخیز. فلما نظر الاسود الیها انصرف، تا کاکاسیا دید که ابرا اومدن رفت. سعید میگه که ادرکنا المطر، بارون زد. حتی ظننا الغرق، این قد تند میومد ترسیدیم الان سیل را بیفته. غلامه هم رفت. سعید میگه فتبعتو، افتادم پشت سرش. کجا میره این؟ کیه؟ از کجا آمده؟ آمدنش بهره چه بود؟ حتی دخل دار علی ابن الحسین، رفت تو خونه امام سجاد. فهمیدم این از اصحاب امام سجاد، از خادمان امام سجاد. حالا اینکه خادمان فراوان تو خونه امام سجاد چه میکردن بحث الان ما نیست، یکی دو جلسه مفصل گفتگو میخوایم. تئوری و روش تربیت شیعه از مسیر خادم مداری یه بحث مفصله. این از اصحاب امام سجاده. سعید خونه امام میرفت و میومد، آشنا بود به خونه امام، امام هم بهش محبت میکردن. میگه من رفتم داخل خونه امام سجاد، آقا تشریف آوردن دم در. من گفتم که آقا جون فی دارک غلام اسود تتفضل ببیعه، تو خونت که غلام سیاه هست، آقایی میکنی بفروشیش به من؟ میگه آقا فرمود و یا سعید و لمن لا یوهب لک، چرا بفروشم، هدیه میکنم بهت، بیاد خونه شما مشغول به کار بشه. ثم امر الامام القیم علی غلمانه به عرض کل من فی الدار، امام به اون مسئول خادمان دستور داد که تمام غلامان رو بگو بیان تو حیاط که سعید ببینه کدوم رو گفته بود که میخوام بخرم، من گفتم مال شما باشه. میگه همه غلاما رو ما صف کردیم.
سعید میگه من نگاه، حالا از این بعدم خودش دیگه نمیگه غلام، میگه صاحبی، اون رفیقم، رفیق رو تپه که دعا کرد بارون زد. سعید میگه اینا همه صف شدن، فلم ارهو، من پیداش نکردم اونو. گفتم که آقا جان ایشون نیست جزو اونایی که من گفتم. امام از خادم اصلی میپرسه هست کسی که نیومده باشه؟ میگن آقا مسئول استبل که شاید پایین ترین سطح خادمی خونه است، مسئول استبل مشغول اسباس دیگه، ما اونو نگفتیم بیاد دیگه، قطعا ایشون که اونو که نمیخواد که. آقا فرمود اونم بگید بیاد، ایشون هم اومد. سعید میگه تا فاحذر اونو آوردنش، گفتم هازا هو، آقا خودشه، من اینو میخوام. میگه امام سجاد رو کردن به ایشون، فرمودند که آقای خادم سعید ابن مسیب خواهش داره که شما بری خونه ایشون از این به بعد کار کنی. میگه تا اینو گفت امام سجاد، فقال لی الاسود، این کاکاسیا به من نگاه کرد، گفت که یا سعید ما حملک ان فرقت بینی و بین مولای، چی شده که میخوای بین من و مولام جدایی بندازی؟ چرا از همچی خواسته ای داری مرد که بین من و امام زمانم جدایی بندازی؟ سعید میگه که گفتم انی رأیت ما کان علی التل، من دیدم رو تپه چی شد، من دنبال در و جواهرم، من میخوام یه مستجاب و دعوه تو خونم ببرم، من دیدم رو تل چی شد. میگه تا اینو گفتم که تمام غلامام اونجا بودن شنیدن، فرفع الاسود یده الی السما، کاکا سیاه دستشو به آسمون بلند کرد، گفت خدایا حالا که بعد از سالیان سال اون رازی که بین من و تو و حجتت فقط بوده بقیه نمیدونستن، کسی خبر نداشت، لو رفته، عجل وفاتی سریعا، دیگه نمیخوام باشم. میگه تا این دعا رو کرد، بکا علی ابن الحسین، آقا امام سجاد گریه کردن، و بکا من حضره، هر کی دور و بر امام بود گریه کرد. من از سعیدم از خودم عصبانی شدم که چرا کار رو رسوندم به اینجا که این طفلی نفرین کنه. از خونه آقا اومدم بیرون، رفتم خونه خودم. میگه تا رفتم خونه خودم لباسامو در آوردم، یکی آمد در خونم در زد، گفت از طرف امام سجاد میام. آقا فرمود ان اردت ان تحضر جنازه الغلام ففعل، اگه میخوای تو تشییع جنازه غلامه شرکت کنی زود خودتو برسون. چی شده یک کاکاسیا میرسه به یه جایی که تا زبون باز میکنه خدا آغوش باز میکنه؟ چی شد؟ پیوند با حجت خدا پیدا کرد، یه خدمتگزاری کرده به امام سجاد سلام الله علیه، خادم امام سجاد بود دیگه. ما چیکار کنیم خادم امام زمان اون بشیم؟ ما چیکار کنیم کمک کنیم به حجت خدا؟ ما چیکار کنیم کمک کنیم به مادر حجت خدا؟ چجوری کمک کنیم به مادر حجت خدا؟ بریم سر سفره امام صادق، یه حدیث بخونم، امشب شبشه. تو کوچه می اومدم، چند دقیقه زودتر رسیده بودم، نگاه می کردم با خودم، گفتم خدایا خودت بهتر از من میبینی. دست بچه کوچولوشو گرفته امشب آورده اینجا، دست دختر کوچیکشو گرفته آورده اینجا، تکی نیومده ها، با دار و ندارش اومده، با خانواده‌اش اومده. خدایا مگه میشه تو نبینی؟ مگه میشه فاطمه نبینه؟ مگه میشه واسش مهم نباشه؟ این حدیث امام صادق رو ببینید، چقدر شکر و حلواست، فدای تو. امام صادق عزیزمون فرمود، من اصلا این حدیث رو برای امام زمان میخونم، یا صاحب الزمان، تو که عالم به غیبی، تو که پسر این امام صادقی، میخوام بگم جدت یه همچین فرمایشی هم داره، فرمایش او فرمایش تو هم هست. آقا امام صادق فرمود ما من باکن یبکی علی الحسین، هر چشی که برای حسین گریه کنه. دوستان به پیامای معرفتی این حدیث دقت کنید، گریه کنید اما معرفتش رو گم نکنید. ما من باکن یبکی علی الحسین، هر کی برای حسین گریه کنه،
قد وصل فاطمه، وصال فاطمه رو پیدا کرده. و اسعد فاطمه، فاطمه رو کمک کرده. با چی؟ با گریه کردن بر ابی عبدالله الحسین. یعنی شما یه خانم که دست بچه تو گرفتی آوردی، شما یه آقا که دست زن و بچه تو گرفتی آوردی، شما که نشستی مجازی گریه رو پیگیری میکنی، این نشستن ما، این گریه کردن ما کمک کردن به زهرای مرضیه است. بعد آقا امام صادق فرمود، یا امام زمان، آقا امام صادق فرمود و ان الحسین لینظر الی من یبکی. امام حسین توجه میکنه، نظر میکنه به هر کسی که بر او گریه میکنه، فیستغفر له، براش استغفار میکنه، و یسأل ابا الاستغفار. امام حسین پدرش علی میگوید بابا جان برای اینا استغفار کن. و یقول، و مولا علی میفرماید ایها الباکین، ای گریه کنندگان، لو علمتم ما اعد الله لکم لفرحتم، اگه بدونید خدا چیا واسهتون آماده کرده خوشحال میشید. چی آماده کرده؟ انه لیستغفر له من کل ذنب و خطیئه، خدا پاکتون میکنه انشاءالله در روضه حسین ابن علی. خب امشب شب خیلی مهمیه، شب 7 محرم. میدانید عزیزان اولین روزخوان بر ابی عبدالله الحسین خود خداونده. خدا روزه حسین رو برای آدم خونده، برای ابراهیم خونده، برای موسی خوانده. ببینید روزه هاشو اهل بیت نقل کردن. یه چیزی تو تمام روزه هایی که خدا برای انبیا خونده مشترکه. اون روزه چیه؟ روزه آتش. خدا روزه آتش حسین و بچه های حسین رو برای انبیا خونده. این روزه آتش چیه؟ من چه میفهمم چیه، اما اینو میدونم که امام زمانمون که به زودی میاد به کعبه تکیه میده، اونم میفرماید الا یا اهل العالم ان جدی الحسین قد قتلوه عطشانا. امام زمانم اصلا ظهورشو با روزه سیدالشهدا شروع میکنه، با روزه آتش سیدالشهدا شروع میکنه. شام عاشورا که شد دستور دادن که اسرا حرکت رو شروع کنند. ام کلثوم و زینب شروع کردن به شمردن بچه ها. هرچی میشمردن 2 تا بچه کم بود. این برا بگرد اون برا بگرد. پشت یه خیمه ای 2 تا خردسال پیدا کردن. اینا هم دیگر رو بغل کرده بودن، از شدت آتش جان داده بودن. این 2 تا کم بودن تو شمارش زینب و ام کلثوم. آقا ما شب 7 محرم باید روزه آتش رو ببریم تو خیمه رباب. اصلا کاش خانوما روزه رباب رو بخونن بفهمیم یعنی چی. ما نمیفهمیم روزه رباب یعنی چی. بذارید روزه نخونم یه قصه بگم براتون. گفت که خانومم تازه خدا بهمون بچه‌ای داده بود، چند ماهش بیشتر نبود. گفتیم بریم خونه فک و فامیل. سوار ماشین شدیم، من بودم، خانومم بود، نوزادمون بود، بابای پیرم هم تو ماشین بود. دقت نکردم به باک بنزینمون، وسط راه، وسط تابستون تو مرداد بنزین کم آوردم. زدیم کنار جاده، هرچی اومدم پایین 4 لیتری گرفتم. خب با سرعت تو اتوبان میرفتن مردم، کسی وای نایستاد. خانمم گفت آقا این بچه داره جون میده از گرما، یه کاریش بکن. گفتم چیکار کنم؟ به قرآن وای نمیستن کوتا پمپ بنزین. 20 دقیقه نیم ساعت من هی 4 لیتری بالا پایین کردم. پدر پیرم اومد گفت پسرم برو بشین تو ماشین من درستش میکنم. گفتم چجوری درست میکنی بابا؟ گفت تو بشین قربونت برم. اومد اونور به عروسش گفت یه لحظه این نوزادو به من بده. این نوزادو گرفت اومد لب جاده وایساد، رو دستش این نوزادو نگه داشت. گفت دیدیمش یکی بس از دیگری هی ماشینا وایسادن.
خانم از ماشین پریده پایین، دست زنمو میگیره میگه قربونت برم بیا تو ماشین ما، کولر روشنه. این یکی آب میوه میده، اون یکی آب بدنی میده. دیگه تاسو و عاشورا که شده بود، زینب و ام کلثوم علی اصغر رو از رباب گرفتن، دست به دست میکردن این بچه رو. یک گوشه ای رباب افتاده بود، نه او به علی اصغر میرسید نه علی اصغر به رباب میرسید. وقتی سید الشهدا دیگه همه رو از دست داد، قاسمش رفت، علی اکبرش رفت، گفتن آقا آمد میدان فرمود که هل من ناصر ینصرنی. گفتن زینب گفت که از دل گهواره علی اصغر دست و پاشو تکون میده، یعنی بابا جون من هستم رو من میتونی حساب کنی. زینب کبرا آورد این آقازاده نازدانه رو دست بابا. حسین جان برو ببینی یه جرعه آب واسه این میتونی بگیری؟ سید الشهدا لباس زره رو در آورد، شمشیر رو گذاشت کنار، خود رو گذاشت کنار که نمیخوام بجنگم. اومد مثل این آقای کنار جاده، علی اصغر رو گرفت رو دستش، یه جمله ای گفت که عالم باید ویران بشه. فرمود منو علی ابن المصطفى. یه آقایی میکنید یه لطفی در حق بچه فاطمه میکنید، ان لم ترحمونی فرحموا هذا الرضی. اگه به من حسین رحم نمی کنید، به این بچه حسین رحم کنید. یا صاحب الزمان آقا، شما وسط این روزه ای، شما صاحب این روزه ای. آقا تو رو به علی اصغر قسم میدیم، آقا تو رو به نازدانه علی اصغر قسم میدیم. آقا ما رو از برهوت نکبت غیبت این دوران نجات بده. عمر سعد گفت یه ولوله افتاد، همه گفتن ما اومدیم با حسین بجنگیم نه با بچه حسین. هرمله بیا ساکتشون کن، هرمله بیا تموم کن ولوله رو. هرمله آمد گفت ایها الامیر، پدر رو بزنم یا پسر رو؟ گفت مگه نمیبینی سفیدی زیر گلوی بچه رو؟ زینب گفت دیدم علی اصغر گردنش کج شد، تو بغل حسین افتاد، حسین بچه رو در دست گرفته برمیگرده سمت خیمه ها، علی اصغر رو گذاشت زمین. زینب میگه دیدم حسین هی عباشو اینجوری میکنه، هی لباسشو اینجوری میکنه، یعنی خدایا دیگه هرچی بود دادم، دیگه هیچی نبوده. فتقبل منی هذا القربان.